السلام عليك يا أمير المؤمنين إمام المسلمين صالح المؤمنين مظهر العجائب أبو تراب أبو الحسن صديق الأكبر قاتل الناكثين والقاسطين والمارقين أخي الرسول رحمة الله الواسعة أمير البراء أسد الله الغالب قرآن ناطق حضرت علي بن أبي طالب شهید گران قدر سحر ماه مبارک رمضان ناله کن ای دل به عزای گریه کن ای دیده برای علی پیش حسین و حسن و زینبین خون چکد از فرق همای علی شفا ندارد زخم سر من خدا نگهدار ای زینب من دارم وصیت ای نور عینم جان تو بابا جان حسینم گاهی بگوید با چشم خونبار حسین مظلوم خدا نگهدار میروم از این دنیا با صورت خونینم زهرا رسول الله بنشسته به بالینم ای شهر غم و محنت من بار سفر بستم چون فاطمه زهرا مظلوم و غریب استم به خون غلطی دو ایاران علی شیر خدا امروز به شهر کوفه در مسجد به محراب دعا امروز نمیدانم چگونه با چه الفاظی بیان سازم نماز آخر آن را بر دردا شنا امروز سر سجاده بود و در نماز آن سرور غالب هزاران مرد و زن او را نمودن اقتدا امروز که ناگه از عقب برخاست که ناگه از عقب برخاست تو ابن ملجم ملعون حواله کرد و شمشیری به فرق مرتضی امروز صدای علی و اماما و شهنشاهان بشد زن مردمان و آل هاشم بر هوا امروز چو بردن سرور ما را ز مسجد جانب منزل فتاد از خون پاکش تا به منزل رد پا امروز چو دید آن صحنه را پوشید دو خاک غم
بردردم چو دیدان صحنه را پاشی دو خاک اول بسر هر دم و زینب کلثوم دختر خیرم نساء امروز همی زد جذبره پدر سبتین پیغمبر حسن آن خسرو مظلوم مشاهد کربلا امروز دلیدی جام برتن چون پدر را دید دو با آن حال علم داره حسینم با سشاه با وفا امروز نظر بمود و چون آمال بنین بر چهره حیدر ز غم لشکر دان بانو یه با حاجب با حیا امروز شه خیبر گشا می گفت تو با آنها فرزندان برید از بر خصم بد سیر آب و غذا امروز امیر المؤمنین یا شاه خیبر گیر هاشم را امیر المؤمنین یا شاه خیبر گیر حسینی را رهانی از خطر در عرصه روز جزایم امروز صلی الله علیه یا علی ابن ابی طالب رحمة الله وبركاته.